بیبی مسخال 2 روز باز برای پیدا نمودن نبیره‌اش سرگردان است. او میگوید نبیره‌اش را ابلاغ کردند ولی دقیق نمیدوند که در کدام قسم نظامی قرار دارد. در روز 29 ساعت 3 بیگاهی از خانه برآمده دیگه بی‌درک شد. مادر وی بستری در خانه خوب است. مادر تا شب راه نگاه میکنه حالی فرزند من میآید. فرزند نیست. نپرسند بچه تا قپیدن بردن. کی برد؟ کجا برد؟ معلوم نیست. میگن وین کمند برده است ممکن ابلاغ. این بیبی برای خدمت نبیره‌اش در ارتش زید نیست، اما میخواهد چون این کار از راه قانونی صورت گیرد. التماس خواهش میکنم که با پویسکا دعوت کنند. به پویسکا فرزندای مردم را ای راه قپیدن نبرند. مادرها را عصبی کسلی نکنند. خواهشمندم. این زن یگانه نفر نیست که از شیوه جلب پیوندانشان به خدمت حربی نگرانی دارد. بازدید ما از چند комиссариати ҳарбӣ در پایتخت نشان داد که والدان از اجباری آوردن فرزندانشان به چنین اداره‌ها شکایت دارند. این نادرست است. نباید از کوچه ها ҷавононро بازدارند و در ماشین ها مجبورند سوار کنند. اگر شرایط در خدمت خوب می بود من زید نبودم، اما چندین حالت را شنیدیم که فرزندی سالم را برده مجروح کرده برمیگردانند و یا اینکه خدا نکرده جسدش را به مادرشان میدهند. مقامات باید پیش از همه در فکر خوب کردن این بخش باشند. این زن پس از تلاش‌های چند ساعتش موفق شد فرزندش را که یک پسر است رها کند. من دکتر هستم و توانستم که به قول همه شناس‌ها را بپا کرده او را زود خلاص کنم، اما نفرانی که مثل من شناس و پول ندارند چیکار کنند؟ یوسف علی خوجاєв صبح خود را در پشت دری комиссариати ҳарбии اسماعیل سامونی شام کرد، اما نتوانست بداند که چرا فرزند بیمارش را به ارتش بردنی‌اند. 4 تا پسری ما خدمت کرد، خیلی تاش شکایت نداره خدمت دولت. شروع خدمت کردن اومدم. خیلی چیزی بود نبود، یگان گپ زیادی نبود. خیلی پسرم کسلای برای کمتر نگرانم. اگر ناز باشه ببرنش هیچ نمیگم. از 4 комиссариати ҳарбии دوشنبه که دیدن نمودیم کسی از مسئولان حاضر نشد با ما هم صحبت شوند. تنها در صحبت‌های بدون میکروفون میگفتند نه همه شکایت والدان اساس دارد. وزارت مدافعه تاجیکستان میگوید پس از انجام دعوت تیرماهی تمامی عرض و شکایت‌های را که دسترس و یا مشاهده کردند مورد بررسی قرار خواهند داد. عارف نظیمов سخنگوی این نهاد درباره امتیازهای پیش بینی شده با جوانانی که به ارتش جلب میشوند صحبت کرد، اما تاکید کرد که حالا نمیتوانند درباره شکایت‌ها از جلب اجباری تفصیلاتی بیشتر دهند. برخی از جوانانی که قربانی جلب اجباری یا ابلاغ شدند از شیوه بازداشت و نگهداریشان در комиссариати ҳарбӣ ناراضی‌اند. سامانی 21 ساله یکی از آنهاست که به قول خودش اجباراً به комиссариати ҳарбии ноҳияи سینا برده شد. مرا وقتی فریاد کردن گفتم ما گالون روز کنیم پیش ما بیا، من نرفتم. با اومدن گفتم ما مقصد کارمند حکومتیم گالون روز کنیم. چی با ما فریاد نکنیم نمیای پیش ما. با ما گفتم که ما دا فرق نداره کی. قبلا مجبوری یک تا شهید هستم، قبل دیگری شهید هستم با طریق زوری. رنگی که میگی برای را بر کردن در ماشین هیچوندا مجبوری برم کردن آوردن یا سینو یک. او میگوید پس از چندین ساعت انتظاری و گذشتن تشخیص طبی رها شد. درون ریشد که یک ترزوش رنگی میگی یگون اغلخونه دایی یا استال درست چوبی موندگی تمام دیگه یگون چی نیست. شرایطش بد است. شرایطش بده کنش نه قدر ادا هم میارم بوم کنه ایشا مکسد رنگی برا وریاده که یا نونبوید میارن که قطعی قوابی چشمه تمام دیگه یگون چی نمیارن. و آوای هم دوی میکنی با میارن تا زوری میکنی حجت خونه رفتن در میگوی خیلی سرم تی برن با اخران قطعی درای میکنن. با سبب که عضوهای درونی بیمار برآمده برای کسی به سر دادن. با توجه به گفته‌های سومان خواستیم نظر مسئولین این комиссариати ҳарбӣ را فهمیم، ولی آنها نه تنها خودداری بلکه ما را از نزد اداره راندند. دوربین رادیو آزادی از درآمدگاه یکی از комиссариат‌های ҳарбии دوشنبه نوارهای را ثبت کرد که مشروطه‌هایی که رقمی 8 و 15 در خط‌سرای پایتخت به نظر می‌رسند وارد بینای مذکور می‌شدند. آگاهان امور میگویند مسئله جلب جوانان به ارتش در این موسم داغ‌تر و پیچیده‌تر شد.
шеваи дағалонаи ҷалби ҷавонон ба артиш борҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам пахш шуд. коршиносон сабабу омилҳои ҷалби иҷбории ҷавонон ба артишро ба таври гуногун шарҳ медиҳанд. аввал нақшавӣ будани даъватшавандагон ба комиссариатҳои ҳарбӣ, дуввум хизмати ҳарбии ҳатмӣ ки аз рӯи бо ҳамон нақшҳое ҳаст ки ҳар як сохтор, ҳар як неҳоди қудратӣ бояд чанд сарбоз дар як сол қабул кунад ва ин сарбозо мисол бояд кадом сохторҳо бояд пурра шаванд, яъне ки пур кардани рӯйхат, пур кардани нақшаҳо. Сабаби аслиш ҳамин аст. ва барои аз байн бурдани ин падида пешниҳодҳо ҳам доранд. ҳамчун нафаре ки хизмати ҳарбиро адо кардагиам мегум, бояд ҳатман низоми хизмати ҳарбӣ бояд ихтиёрӣ бошад. ҷой доштани омилҳои коррупсионӣ ҳангоми ҷалби ҷавонон ба артиш борҳо миёни огоҳони умур садо додааст. дар гузашта мақомоти умури дохилии тоҷикистон ҳам дар мавриди порагирии бархе аз кормандони комиссариатҳои ҳарбӣ ва озод намудани ҷавонон аз хизмат дар артиш хабар дода буд. тибқи иттилои вазорати дифои тоҷикистон то имрӯз нақшаи ҷавонон ба артиш 80% иҷро шудааст. ин маросим аз аввали октябр оғоз шуда то охирҳои ноябр идома хоҳад ёфт.